سلام عرض میکنم دوستان عزیز، امیدوار هستم خوب و صحتمند باشید. دوستان عزیز، در ویدیو میخوام برایتان یک فوتوشاپ آنلاین نشان بدم. البته این فوتوشاپ نیست، فوتو ادیتور است، ولی شباهت ظاهری و محیط کاریش کاملا مثل فوتوشاپ است. تمام کارهایی را که فوتوشاپ میکنه یا همون کارها را برایتان میکنه، با اندک تفاوت که معمولا با کسایی که در یوتیوب یا در چیزای ویدیو میسازن و چیزای اگان میخوان تمنیل درست کنن که اصلا خیلی هم بهتر است. یکی خو کامپیوترهایی که کهنه‌تر هستن یا مدل قدیمی تر هستن و فوتوشاپ پشتیبانی نمیکنن. فوتوشاپ رم خیلی قوی کار داره، پروسسور خیلی قوی کار داره، یا کامپیوترهای یک ذره خوبتر یا قوی تر کار داره که فوتوشاپ بتونه او اینستال شه و کار بده. این که هم مجانی از فوتوشاپ پولی است. فقط ایدیو آدرس فوتوپی یا فوتوپیا.com در براوزرتان یا مرورگر اینترنتتان وارد میکنه. اینو تو یک چیز برایتان باز میشه. باشه که دوباره میرم بزنم، میبینی که باز کردم دقیقا هم تو یک چیز. حالا اگرم خواسته که اینی قسمت کامپیوترتان نشان، یعنی قسمت براوزرتان نشان نده، کافی است F11 کامپیوترتان بزنی. کامپیوترهای مدل جدیدتر F11 کار نمیده. اول باید F در پایین کیبوردتان فشار بگیری، دوباره F11 را بزنی. این تو یک چیز میشه. دقیقا محیط خود فوتوشاپ هیچ آدرس اینترنتی ده نمیشه. با ایره بر میگردیم. در این قسمت هم منیج پرفرنس گاهی بالا می باشه، گاهی پایین میتونی بعض تغییرات حریم خصوصی تان یا راهنمایی هایی که قدر تغییر بده یا انتخاب کنی. اینجا هم که آموزش هایش هست که میتونی ببینی، درباره‌اش هست که میتونی باز کنی، بخوانی، باز امکان داره اینجا بعضی چیزها رو راهنمایی کرده باشه. خب ما اینی صفحه اینه میره که شما دیدی فعلا روش کلیک کردی، حالا میره جور داریم. ایره یک اسکرین شات ما اول بگیرم از امی خود امی. ببینیم از قسمت یک اسکرین شات بگیریم، دوباره میریم در ساختن جور کردنش ببینیم چطوری محیط کاریش هست. البته ما زیاد کار نکردیم، فقط یک امتحانش کردم. میره در اسکرین ما سیف کنیم، در روی قبلا یک تا هست ایره هم سیف کنیم. خب این که سیف شد. در اینجا در فایل که میری، وقتی که شما نیو میزنی، اینجا بعضی چیزایی هست که خودش از قبل تیار داره که میتونی از این قسمت ادیتش کنی. هر کدوم یار انتخاب کنی، میتونی که عکسایش نوشتایش تغییر بدی، همون چیزی که خودتون میخوای بسازی. فعلا ما اینی اندازه یک دانه باز میکنم، 20 در 80 و تمنیل که فعلا دیدی روش کلیک کردی. باز دوباره اینجا میرم در فایل. اگه اوپن بزنم مثل ببخشید، اگه اوپن بزنم اینجا، خب میره دوباره بگیرم، قطع شد. خب اگه اوپن بگیرم، اینی تو مثل خود ازی یک فایل دیگر در پولی ازی باز میکنه. ولی اگه اوپن اند پلیس بگیرم، این مستقیم در روی خود می پیستش میکنه. یک چیز دیگر باید یادآوری کنم که خب تفاوت‌های کوچک و اندک داره دیگه. طبیعی است که فوتوشاپ نیست، ولی خب کپی فوتوشاپ است آنلاین. به طور مثال شما اگر کنترل همراه تی بگیرید در فوتوشاپ، اینی قابل ادیت میشه. اینو میتونی که بگیری قسم بکشی ایسو. ولی حالا فکر کنم اگر کنترل بگیرم تیره بزنم چه اتفاق میفته. خب نشد، یک صفحه جدید اینترنت باز میکنه. خب ایره اگر اینجا در ادیت بری، تمام این شارتکت ها یا چیزهایی را که باید آسان تر شود به جای از اینکه کلیک کنی همراه کیبورد بکنی، اینجا نشان داده. یکی از او اینی است که فری ترانسفورم است که امور کنترل که همراه تی میزدی میشد، ولی حالا دایی باید آلت هم بگیری، همراه آلت کنترل تی. خب ما آنواش دوباره بیم آلت کنترل تی، میبینی که قابل ادیت شد. ما حالا میتونیم میره بگیرم بیاریم اینجا. خب دقیقا مثل خود فوتوشاپ میره در اینی
ابزار اسپوت هدلاین هم اولیش انتخاب کنیم. حالا میخوایم این نوشته را پاک کنیم، در روی این نوشته کنم که فوتوشاپ مجانی، ببینیم چطوری میشه. من خودم کار نکردیم، یک بار امتحان کردم قبل از اینکه باز کنم. خب من یک رایت کلیک میکنم ماوس من، این تو یک چیز باز میشه. من کمی هم اندازه پنسل کلانتر میکنم. خب اوکی، حالا تو رنگیش میکنم باید پاک شود. بله کار داد. یک کمی اینجا مانده، این رو پاک میکنیم. کمی دیگه مانده، دومیش پاک میکنیم. اینجا رو تمیز کنیم یک ذره، اگرچه اینقدر زیاد هم ضرور نیست، بازم پاکش کنیم بهتر است. اینجا کم سفید است، پاک کنیم. اگر در خود فوتوشاپ حالت بگیرید، یک جای این قسم بکنه نمونه میگیره از این رنگ برایتون، اینجا را مثل همون رنگ میکنه و دقیقا ببینید یا همون کار میکنه. خیلی عالی است. اینجا کمک سیاه است، این را هم رنگ همون نمونه که گرفتیم بکنیم. اینجا کم کم سفید مونده، یا را پاک کنیم. خب با می اندازه کافی است. حالا میریم نوشته را مطابق همون کاری که در فوتوشاپ میکنیم روی تی کلیک میکنیم. اینجا یک جای را باز میکنیم برای نوشته، داخل کلیک میکنیم و اینجا نوشته میکنیم فوتوشاپ مجانی. البته نوشته خیلی خرد است، حالا من هایلایتش کردم. کنترل میگیری، ای را فشار میدی، او را هایلایت میکنه. از اینجا میتونی که کلانش کنی، همون تو که فشار بگیری. خب این البته تا اینجا میتونیم نوشته را کلان کنیم به این اندازه. خب همونطور میبینی یک اشتباه اینجا شده که من کیبوردم جاش فرق میکنه، جای پی ما جای دیگه چسباندیم. این کمی بزرگ شد، کوچک خردترش کنیم تا جای بگیره. این خب حالا باید بریم فونت زیر تغییر بدیم. تو میبینی فونتش بسیار خوب نیست دیگه، به اندازه‌ای که باید باشه نیست. دوباره کنترل میگیرم، حرف ای را یا آ را فشار میدم. اول از اینجا رنگش را تغییر میدم، یک رنگ روشن‌تر. اینجا فونتایی است که میتونی مثلا عربی که فشار بدی، و اگر خودتان یک فونت داره که میخوای او را داخل کنی، از اینجا فونت دانلود میکنی. چطوری میشه برایتان نشان بدم. یک دقیقه اول این فونت هم روش کار کنیم، شاید بعضی ها بخواین داشته باشن. اینجا میریم نوشته میکنیم فارسی فونت. اینجا که فارسی فونت نوشته کنیم، خیلی زیاد فارسی فونت یافت میشه. فونت فارسی میتونی هر کدام از ایره که باز کنی نمونهشون ببینید اونجا که چی رقم نوشته میشه، نستعلیق باشه یا هر چیزی که باشه. مثلا ایره فونت یافت اینت یک چیزا میکنه برایتان. این بهتر است که اینجا نشان میده. اینی را خود چی داره به نام لاله‌زار است، در داخل خود این نرم افزار وجود داره این فونت که میتونی او را انتخاب کنی. من قبلا او را انتخاب کردم. حالا به این فونت مثلا به نام چی از فونت وزیری را دانلود میکنیم. دانلود فونت کجا هست؟ 2 ثانیه 1 ثانیه دیگه مونده. آمد میریم در داخل دسکتاپ میرم میندازم. پس برمیگردیم در فوتوشاپ آنلاین ما. اینجا میخواهیم که همون فونت وارد کنیم
وارد صفحه یعنی جا آوردش کجاست وزیرینی است. خب اول باید اینجا چی کنیم؟ اول باید انزیپش کنیم، احتمالا انزیپ نکردیم. وقتی میگیره خودش انزیپ میکنه اما تو واردش میکنه. خب انزیپ شد واردش کرده احتمالا. حالا ببینیم اینجا آمد یا نه این آمده دم آخر. حالا که ما ایره بزنم ایره تغییر داد. خب ایرم در وسط میزنیم که وسط ده دوباره درستش میکنیم. خب همونطوری که میبینی ایره میتونه که یک کمی خورده بزرگش هم کنی، مثل از اینجا ببینیم که از اینجا کمی دبلترش کنیم که بهتر دیده شود. از اینی سر سایز هم که کلیک کنی این قسم میتونی خورد و کلان به این اندازه. خب حالا اگر مثلا در بلندینگ آپشن بریم از اینجا میتونیم یک کمی از این رنگ های اضافه در بغلش و این طرفش اضافه کنیم. خب اینجا کلیک کنیم کمی بزرگتر بیشتر، مثلا 10 بسازیم. این دیگه شون یکی دیگه در بالوش اگه این مثبت بزنیم اینجا یکی دیگه هم از این باز میکنه. میتونیم که یک رنگ دیگه اضافه به طور مثال رنگ سفید بعد از سرخ در قسمت اوکی رو میزنیم. یک کم از اون بزرگتر باید باشن. اوکی. خب امیر بخوایم یکی دیگه هم جور کنیم، حالا در انگلیسی باشه مثلا میریم اینجا یک دوپلیکیت لایر میکنیم، کلیک انتخاب میکنیم، پایین میریمش دیگر یکم بالا ببریم. این قسم دوباره در سر تی اینجا میریم ادیتش میکنیم. انگلیسی بسازیم فری کلیک کنیم یکم خوردش کنیم. حالا از اینجا بریم یک فونت بهتر پیدا کنیم. برای که پاک کنیم درست قابل دید نیست. یک طریقه شو بگیریم که یک ذره بهتر دیده شود. این یک ذره خوب است. اگر هم خواسته که رنگای این چیزایش تغییر بده دوباره همیشه میرید بلندینگ آپشن و تغییرش میده. این رنگش سفید کنیم بهتر از سرش کلیک کنیم سفید یک قسمت اوکی. مجبور هستیم که اینی سفید هم سیاه یا زرد بسازیم که یک ذره تفاوت بهتر شد. حالا رنگی که شما خوش داشته باشید خودتون میتونید که انتخاب کنید. خب این هم از این بود. حالا اگر چیزهای دیگه که خواسته در یاد بگیرید بعدا انشالله میتونید کامنت بده، من میتونم برایتان معرفی کنم چیزهایی رو که یاد دارم. چیزهای PSD و چیزهای دیگه شما کسای کار کرده که میفهمن اینجا داره همیشه. این وقتی که میخوای سیف کنی یا این ذخیره کنی فایل میره سیف از PNG کیفیت خوب داره ولی سایز بالا میبره فایلش، احتمالا این نبره بره بالا. من جی رو میگیرم سایزش که درست است سیف، اما دسکتاپ انتخاب میکنم، در دسکتاپ واردش میکنم. بریم در دسکتاپ کامپیوتر ببینیم که اومده یا نه. خب دوستان عزیز سی هم از فوتوشاپ مجانی که من دیدم خواستم برایتان معرفی کنم. امیدوار هستم به دردتان بخوره. اگر به دردتان خورد لطفاً کانال ما رو سابسکرایب کنید، ویدیو ما رو لایک کنید. لایکتون کمک میکنه که ویدیو بیشتر دیده شه، به درد دیگران بخوره و ما هم تشویق شیم چیزای بهتر معرفی کنیم.
تا ویدیوی بعدی روز و روزگار خوش. خداحافظ.